چون خدای عزوجل در این جهات امام حسین را صلوات الله علیه چیزهایی تکویناً، تشریعاً و آثار مثبت و منفی برای خود امام حسین علیه السلام، برای حتی شعائر مقدسه امام حسین علیه السلام، حتی یه چیز کوچیکش قرار داده که برای اون 4 معصومی که افضل از امام حسین هستن قرار نداده. این معناش افضلیت امام حسین نیست، شکی نیست، اون 4 تا افضلن،